توی این ویدیو قراره که بلت جدید گارمینو، برای من جدید البته خیلی جدید نیست، 1 سالی هست به بازار اومده، آنباکس کنیم. بهتون بگم چرا بهتره که موقع تمرینات حرفه‌ای دویدن و دوچرخه سواری به ضربانی که ساعتتون نشون میده خیلی اعتماد نکنین و حتما یه بلت داشته باشین. اما قبلش بلت قبلی ما میخوام بهتون نشون بدم که اینم از برند گارمینه و 3 سال پیش اینو گرفته بودم. آنباکسش هم توی این کانال گذاشتم. همون موقع 3 سال برای من کار کردیم بلت، ولی نمیدونم چرا از یه تاریخی به بعد دیگه روشن نشد. بارها هم توی این مدت 3 سالی که ازش استفاده کردم باتریشو عوض کرده بودم، ولی یه آخرین باری که پیغام لو باتری داد وقتی باتریشو عوض کردم دیگه روشن نشد. باتری جدیدی براش گرفتم، 2 تا 3 تا 4 تا باتری مختلف امتحان کردم، ولی نمیدونم چرا دیگه انگار عمرش تموم شد. من این بلت رو توی همه تمرینام استفاده میکردم، چه توی ایزی رانا، چه توی اینتروالا، چه توی لانگ رانا، همه جا همیشه بلت رو داشتم برای اینکه میخواستم ببینم ضربان دقیقم همیشه چه ضربانیه و کلا پرفورمنسی که روی ساعتم ثبت میشه در دقیق ترین حالت خودش باشه. این بلت ها چون که روی سینه بسته میشه و مستقیما با بدن تماس داره، خب توی هر تمرینی اون عرقی که روی بدن میشینه با بلت هم تماس پیدا میکنه و لازمه که شما بلت رو بعد از تمرینتون حداقل یه بگیرین زیر آب، حداقل با آب خالی شستشو داده بشه که اون بوی عرق که وقتی میمونه خیلی بوی ناخوشایندی پیدا نکنه بلت. من این بلت رو همیشه میشستم، یعنی همیشه میگرفتم زیر آب میشستم، تمیز میکردم اینا. حالا حدس میزنم که ممکنه بعد از مثلا 2-3 سال ممکنه که احتمالاً آب مثلا بهش نفوذ کرده باشه، ولی به هر حال دیگه عمرشو کرد. اون موقع میدم $130 گرفته بودم، ولی خب بلت جدید رو هم خریدم همون $130 که این در واقع یه نسل از اون بلت قبلی جدیدتره. این HRM Pro Plus گارمینه، اون قبلی HRM Pro بود. هر دو مدل HRM Pro و HRM Pro Plus برای ورزشکارای آیرونمن مناسبه، یعنی برای کسایی که هم میدوئن هم رکاب میزنن و هم قراره که توی استخر تمرین داشته باشن. کاملا ضد آب. خود گارمین میگه که باش میتونین کاملا شنا کنین، حتی توی استخر یا حتی توی آبای آزاد، و از این بعد مشکلی براش پیش نمیاد. ولی به هر حال حالا شانس دیگه، هیچ محصولی در دنیا 100% ضد آب نیست و ممکنه که حالا 1%، 1/1000% بالاخره بعد از این مدت استفاده توش آب نفوذ کنه، یا حتی این محافظ پلاستیکی که روشه اگر خوب یه وقتی بسته نشده باشه ممکنه آب توش نفوذ کنه. به هر حال اجتناب ناپذیر این موضوع و منم اوکی هم، یعنی 3 سال استفاده کردم، به نظرم که عمر مفیدش رو کرد و وقتش بود که برم این مدل جدیدتر بگیرم. بیاید با هم بلت رو باز کنیم و بعد من توضیح میدم که اصلا بلت به چه دردی میخوره، چه کسایی باید استفاده کنن و چه تفاوتی داره با ضربان سنجی که روی ساعت‌های مچی وجود داره. پلاستیکش رو از این انتها باز میکنم. خیلی چیز خاصی توی جعبش نیست، فقط خود بلته و دفترچه های راهنما و نحوه استفادهش که حالا شاید آنباکسینگش هم بد نباشه. یه دفترچه توشه که حسابی نحوه استفاده و توضیحات مربوط به بلت توش نوشته، خود بلت، و دیگه هیچی توی جعبش نیست. میندازم کنار و اینم از HRM Pro Plus. یه تفاوتی که HRM Pro Plus با HRM Pro کرده از نظر فانکشن و عمل کرد، کاملا این دو مدل مثل همن، یعنی هیچ فرقی نداره هر کدومش رو داشته باشین یک خروجی رو در نهایت ازش میگیرین. ولی تفاوتی که کرده HRM Pro Plus برای باز کردن باتریش دیگه نیاز به پیچ گوشتی نداره، یعنی این پلاستیک رو که بلند کنیم این پایینش یه اهرمی داره که این میچرخه و کاملا با دست باز میشه باتریش رو عوض کرد، دوباره گذاشته درجش و با دست پیچوندش. مدل قبلی یعنی HRM Pro باید اینو که باز میکردیم، این محافظ سبز رنگشو باید با یه پیچ گوشتی 4 سو 4 تا پیچی که روش داشت رو باز میکردیم و بعد از اینکه اون در پوشش اومد بیرون میشد باتریش رو عوض کرد، که حالا معایب خودش رو داره دیگه. به هر حال پیچ بعد از یه مدتی ممکنه که هرز بشه و با هر بار باز و بسته کردن یه مقدار از استهلاکش، در واقع استهلاکش بیشتر میشه. ولی خب این مدل اومدن که اون اشکال طراحی رو حل کردن و دیگه کاری کردن که راحت با دست بشه اینو باز و بسته کرد و
باتریشو خیلی راحت عوض کرد. در حال حاضر HRM پرو پلاس پیشرفته ترین و گرونترین بلتیه که گارمین داره تولید میکنه. این بلت یه سری فیچرها نسبت به مدل ارزونترش داره، مثلا اینکه حافظه داخلی داره، میتونه مستقل از ساعت اطلاعات رو روی خودش ذخیره کنه و بعدن که به ساعت وصل شده اطلاعات رو با ساعت سینک کنه. قابلیت دیگه‌ش اینه که به طور کامل از رانینگ داینامیکا پشتیبانی میکنه، یعنی میتونه مدت زمان تماس پا با زمین، در واقع تعادل پای راست و پای چپ، طول گام، ورتیکال اوسیلیشن و ورتیکال ریشیو رو اندازه‌گیری کنه. همچنین کیدنس رو دقیق‌تر از ساعت اندازه‌گیری میکنه و قابلیتایی داره که یه سری از بلت‌های ارزون‌تر گارمین، مخصوصا اونایی که حالا فقط برای دو طراحی شدن، این قابلیت‌ها رو ندارن. اگه براتون سواله که ورتیکال اوسیلیشن و ورتیکال ریشیو چیه، اینا پارامترایی هستن که نشون دهنده میزان بالا پایین شدن بالاتنه توی هر گام برداشتن موقع دویدن هستن. در واقع کسایی که حالا نیاز دارن یه ذره رانینگ فرمشون رو بهتر کنن و اون اقتصاد دویدنشون رو بهتر کنن، خیلی لازمه که این عددا رو بدونن و بتونن که بر اساس این عددایی که بلت بهشون میده بتونن رانینگ فرم بهتری داشته باشن، تمرین کنن که میزان بالا پایین شدن بدنشون رو کمتر کنن، بهتر گام بردارن و در واقع اتلاف انرژی کمتری موقع دویدن داشته باشن. این بلت همونطوری که گفتم برای ورزشکارای سه‌گانه مناسبه، یعنی موقع شنا کردن، موقع دویدن و موقع دوچرخه سواری تو هر حالت میشه ازش استفاده کرد. باتری این بلت یه باتری سکه‌ای 2032 که توی همه سوپرمارکت هم پیدا میشه. توی سایت گارمین نوشته که اگر از این بلت فقط 1 ساعت در روز استفاده کنین، این باتری تا 1 سال براتون دووم میاره و میشه گفتش که خب مصرف باتری خیلی کمی داره، اما خب توی استفاده خیلی زیادم بعیده که زودتر از 5-6 ماه نیاز به تعویض باتری پیدا کنه. همچنین از 2 تا تکنولوژی بلوتوث و ANT پلاس پشتیبانی میکنه که از طریق تکنولوژی بلوتوث میتونه به تعداد دستگاه‌های خیلی بیشتری وصل بشه و از طریق تکنولوژی ANT پلاس هم میتونه مستقیم به یک دستگاه که همون ساعت روی مچمون باشه وصل بشه. اما تفاوت تکنولوژی بلت با ضربان سنجای مچی که روی ساعتمون داریم چیه؟ اگه اینجا رو دقت کنین، نمیدونم حالا توی ویدیو مشخص میشه یا نه، بلت 2 تا الکترود مغناطیسی توی این قسمتش داره که این الکترودا با ارسال امواج مغناطیسی به بدن میتونن ضربان قلب رو تشخیص بدن. طبیعتاً تشخیصی که این الکترودها دارن در مقایسه با تشخیصی که سنسورهای اپتیکال دارن خیلی سریعتر و خیلی دقیق تره. در واقع اتفاقی که میفته اینه که ما موقع دوهای شدید و موقع تمرینات اینتروال ضربان قلبمون با سرعت خیلی زیادی بالا پایین میشه. برای اینکه بتونیم خیلی سریعتر از این تغییرات مطلع بشیم، طبیعتاً بلت میتونه اطلاعات دقیق تری بهمون بده. کارایی ضربان سنج‌های مچی اینجا یه مقدار زیر سوال میره از این بابت که ضربان سنج‌های مچی و تکنولوژی اپتیکال کلاً یه مقدار دیلی داره، یعنی با تأخیر میتونه این تغییر و بالا پایین شدن ضربان رو تشخیص بده. بنابراین وقتی مثلا داریم یه تمرین 200 متر یا 400 متر اینتروال رو انجام میدیم، اگر قراره که مثلا اون تمرین رو روی یک زون خاصی از ضربان قلبمون انجام بدیم، طبیعتاً اطلاعاتی که بلت بهمون میده اطلاعات قابل اعتماد تریه، چون که به شدت و با سرعت زیادی میتونه این تغییرات رو متوجه بشه و روی ساعت بهمون نشون بده. به این ترتیب میشه گفتش که نمیتونیم همیشه به ضربانی که ضربان سنج‌های مچی روی ساعت یا روی دستبندمون نشون میدن اعتماد کنیم. حالا این سوال پیش میاد که اصلا این ضربان سنج‌های مچی به چه دردی میخورن؟ پس کجا میشه به اینا اعتماد کرد؟ کجا قابل استفاده است؟ ببینید، توی فعالیت‌های روزمره مثل پیاده روی، مثل وقتی که توی محیط کار نشستیم داریم کارمون رو انجام میدیم، مثل وقتی که توی خونه یا توی هر جایی مشغول کار روزمره‌مون هستیم، دیتایی که ضربان سنج مچی روی ساعتمون داره نشون میده کاملا دیتای در واقع ولید و قابل اعتمادی. حتی وقتی که توی باشگاه هستیم داریم ورزش قدرتی انجام میدیم هم اون ضربانی که ضربان سنج ساعتمون ثبت میکنه یه عدد قابل اعتماد و قابل قبولیه. اما بازم میگم توی شرایطی که ما داریم تمرینات شدیدی انجام میدیم، حالا تمرینات شدید هوازی که ضربان قلب رو به سرعت بالا و پایین میبره، دیتایی که ضربان سنج مچی و ضربان سنج‌های اپتیکال به صورت کلی نشون میدن دیتای درستی نیست. هرچند که ضربان سنج‌های اپتیکال هم انواع مختلف دارن، هزاران مدل، صدها مدل مختلف دارن، از دستبندهای ارزون مثلا $50 $100 گرفته تا ساعتهای گرون $800-900، اینا همشون ضربان سنج مچی دارن. اما طبیعتاً اون دستبندها و ساعتهای ارزون خب تعداد سنسوراش کمتره، تعداد گیرنده ها و فرستنده هاش کمتره، بنابراین
به نظر من شخصا فکر میکنم که بازم اگر قصد دارید که به ضربان سنج ساعتتون اعتماد کنید، حداقل یه ساعت حالا یه مقدار متوسط رو به بالا و یه مقدار ساعت های اند تهیه کنین که بتونین حداقل اون دیتایی که از ساعت میگیرین هم تا حد قابل قبولی مورد اعتماد باشه. حالا این سوال پیش میاد همه کسایی که میدونن باید بلت رو تهیه کنن یا نه؟ در جواب به این سوال به نظر من بستگی به هدفتون از دویدن داره. یعنی اگر که قصد دارید برای یک مسابقه خاصی تمرین دو رو انجام بدید، یا اگر که قصد دارید برای بهبود رکوردهای شخصیتون توی مثلا مسافت‌های 5000 10000 7 ماراتن تمرین کنید، طبیعتاً نیاز دارید که بتونید آنالیز بهتری از تمرینتون داشته باشید. کلاً بازدهی تمرین وقتی به حد اکثر خودش میرسه که آنالیز دقیقی هم در کنارش وجود داشته باشه. و خب برای آنالیز کردن دقیق هم باید به ابزاری که این کار رو انجام میدن مجهز باشید. اینجا میتونیم بگیم حالا کسایی لازمه و واجبه که حتما بلت رو تهیه کنن که خب دارن هدفمند تمرین میکنن، دارن خودشون رو برای مثلا یه مسابقه ماراتن یا یه مسابقه اولترا تریل آماده میکنن و خب دونستن این اطلاعات دقیق و آنالیز درست تمرین میتونه اونا رو در رسیدن به هدفشون در واقع کمک بکنه. یه سوال دیگه هم پیش میاد، این که اصلا چه بلتی تهیه کنیم، چه بلتایی در واقع به چه ساعتایی میخورن. ببینید توی بازار ایران بلت های پولار الان نسبت به بلت های گارمین و سونتو بیشتر پیدا میشه. پولار H10 و پولار H9 بلت های خیلی خوبی هستن که خوشبختانه یه مزیت خیلی خوبی که داره اینه که به هر دو ساعت سونتو و گارمین میخوره. یعنی اگر که قصد نداشته باشید حالا یه بلت گرونتری رو از خود گارمین یا سونتو تهیه کنید، میتونید با یه قیمت معقولتری بلت پولار H10 رو تهیه کنید که هم به ساعت گارمین میخوره هم به ساعت سونتو میخوره و حتی بلوتوث داره و میتونه مستقیم به گوشیتون وصل بشه. اما اگر که میخواید از برند خود ساعتتون بلت رو تهیه کنین، طبیعتا کسایی که ساعت گارمین دارن باید برن سراغ بلتای گارمین و کسایی که ساعت سونتو دارن باید برن سراغ بلتایی که سونتو تولید میکنه. پیدا کردن بلتای گارمین و سونتو تو ایران مقدار سخته، شاید مقدار مدلایی که میخواین به راحتی پیدا نشه، اما خب طبیعتا میتونین از خارج از ایران از آمازون یا از خود سایت اصلی محصول در واقع اونو سفارش بدین، حالا یه دوستی یا کسی اونو بتونه براتون بیاره ایران. خب فکر کنم که همه سوالاتی که ممکنه در رابطه با بلت‌های ضربان سنج پیش بیاد رو جواب دادم. بازم اگر که سوالی داشتین حتما توی قسمت نظرات بپرسید. همه کامنت ها رو با دقت میخونم و جواب میدم. دمتون گرم، مرسی که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردین. مراقب خودتون باشید تا ویدیو بعدی. فعلا.